بسم الله الرحمن الرحیم. با درود بر روان پاک بنیانگذار انقلاب حضرت امام و به یاد شهیدانمان و با آرزوی طول عمر با عزت و برکت برای مقام معظم رهبری، خدمت شما بزرگواران، مهمانان عزیز، نمایندگان محترم از کشورهای مختلف، بزرگان نماینده از ادیانهای مختلفی که اینجا حضور دارند، خواهران و برادران، سلام عرض میکنم، خدا قوت میگم. در جمع شما از امام سخن گفتن کار بسیار سختی است و اون چیزی که به ذهنم میرسه خدمت شما عرض کنم و بار سنگین راه رو آدم بر دوش خودش احساس میکنه. رفتار و باورهای امام رو با اون وصیتی که حضرت علی علیه السلام داره وقتی مقایسه میکنم، در حقیقت میبینم نعل به نعل و قدم به قدم آنچه که امام توصیه کرده و وصیت کرده، امام بزرگوار بهش عمل کرده. حضرت علی علیه السلام در وصیتش می‌فرمایند که اوصیکم بتقوی الله و ان لا تبغی الدنیا و ان بغتکما و ان لا تأسفوا علی شیء منها زوی عنکما. در حقیقت امام فردی بود و انسانی بود که به هیچ وجه دنبال دنیا نبود و در طلب دنیا نبود. زندگیش، تمام اون چیزی که آدم از وجود این بزرگوار میدید بی توجهی به دنیا و مافیها بود. نه تنها در طلب دنیا نبود، آنچه که از دنیا از دستش میگرفتن تأسفی بر اون نمیخورد. و وقتی یک انسانی بتواند دنبال دنیا راه نیفته، وقتی یک انسانی بتواند اگر از مظاهر دنیا از دستش گرفتن بر اون تأسف نخوره، میتونه حق رو بگه. قولا للحق و اعملا للاجر. و یه چنین انسانی کونا للظالم خصما من المظلوم اونا. امام با تمام وجودش با استکبار، با ظالم در ستیز بود. در هر کلامش، در هر گفتارش، آنچه که مشخص بود این که در مقابل ظالمین به هیچ وجه سرخم نباید کرد. ظلم ستیز بود. و آن چیزی که از مردم عزیزان ما اینجا گفتن، با تمام وجودش به مردم دل بسته بود، به خصوص به محرومین، به خصوص اونایی که تحت ستم بودن. کونا للظالم خصما و للمظلوم اونا. اوصیکما و جمیع ولدی و اهلی و من بلغه بتقوی الله و نظم امرکم و صلاح ذات بینکم و انی سمعت جدکما رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم یقول صلاح ذات البین افضل من عامة الصلاة و الصیام. میگه شما رو ای حسن و ای حسین و ای کسی که این پیام و این نوشته به دستش میرسه، وصیت میکنم که به نظم در کارتون. همه کسانی که امام رو میشناسن، حرکت امام رو، رفتار امام رو، بلند میشد از یه جایی به یه جایی بره، یه کاری رو انجام میداد، میگفتن این فلان ساعته فلان دقیقه است. کاملا منظم موند در زندگیش. و این که پیام آور وحدت و انسجام بود و تمام کلامش اینه که باید ید واحده باید شد. اون موقع که از بسیج میگفتن 30 میلیون ایران جمعیت داشت، امام فرمود که 20 میلیون، یعنی همه اون کسانی که میتونن در میدان باشن بسیجی هن. کسی رو سوا نکرد، کسی رو جدا نکرد، یه گروه، یه دسته رو نگفت. گفت همه اون کسانی که در این کشورند برای استقلال و سلامت و عزت این کشور بسیجی هم باید در میدان باشند.
الله الله فی جیرانکم، الله الله فی الایتام، الله الله فی الصلاة، الله الله فی القرآن، الله الله فی بیت ربکم و علیکم بالتواصل و التبازل و ایاکم بالتدابر و التقاطع. اونجا میگه با هم باشید، اینجا باز میکنه شما رو توصیه میکنم با هم باشید، در کنار همدیگه باشید، به همدیگه بذل و توجه کنید و ایاکم بالتدابر و التقاطع، مبادا پشت به هم بکنید، مبادا قطع رابطه بکنید. امت اسلامی و جامعه اسلامی همه اگر ید واحده بشن، اگر همه با هم باشند، این ظالمان و ستمگرانی که وجود دارند امکان نداره کشورهای اسلامی رو اینجوری به محاق بکشند و براشون گرفتاری ایجاد کنند و این گونه در غزه به زن و مرد و کودک و جوان و پیر و هر کی که رو میبینی وحشیانه به جونشون بیفتن. در مقابل دیدگان دنیا این مردم رو در حقیقت یا بمباران بکشند اونا رو، یا از گرسنگی و بیماری و یا سرما و باران و بوران و مشکلاتی که هست و دنیا ببیند و دم از حقوق بشر بزند. شرم آدم میکنه این دنیای این کسانی که ادعا از حقوق بشر میکنن، شرم آوره. این وحدت که امام ازش نام میبره، اصلا تمام اون چیزی که ما درش گم شده اون وحدت و انسجام مسلمان هست. رسول خدا چه در مدینه وقتی میاد، در مدینه بلند میشه به همه اون اقوام و قبایلی که وجود داره، میگه بلند شید، کسانی که صدها سال بود با هم میجنگیدن، از هم برادر کشته بودن، خواهر کشته بودن، پدر کشته بودن، میگه پاشید با هم پیمان برادری ببندید و یک قبایل جنگی با هم در افتاده رو تبدیل به یک امت واحد میکنه. میاد مکه رو فتح میکنه، سخنرانی میکنه، میفرماید که الناس من عهد آدم الی یومنا هذا، همه مردم از عهد آدم الی یومنا هذا که اسنان المشط، لا فضل عربی علی العجم ولا احمر علی الاسود الا بالتقوی. میگه برتری با تقواست، سیاه یا سفید، قرمز، عرب یا عجم، هیچ برتری بر هم ندارن. همه انسان ها برابرند، مثل دانه های یک شونه که آدم شونه میکنه. برتریت با تقواست. تقوا در زبان حضرت علی و در قرآن یعنی تفکر درست، اجرای درست اون تفکر و اجرای این کار برای خدا بدون منت برای مردم. و به زبان امروز یعنی حرکت بدون خطا. حرکت بدون خطا، اگر ماها بتونیم به این باور برسیم و در تصمیممون، در اجرامون، در رفتارمون بدون خطا عمل کنیم، کجا خواهد بود کار ما و زندگی ما؟ آیا اینجا قرار میگیریم؟ امت مسلمان این جایگاه رو پیدا خواهند کرد؟ برادرمون از مالزی فرمودند نه تنها امام به دنبال وحدت در جامعه اسلامی بود، بلکه صلح و سلامت رو برای دنیا میخواست. شما بزرگواران بهتر از من میدونید، ما اینا رو پای منبرها یاد گرفتیم. کان الناس امة واحده، همه مردم یه امتن. بعث الله نبیین مبشرین و منذرین انزلنا معهم الکتاب بالحق لیحکم بین الناس فیما اختلفوا فیه و ما اختلفوا فیه الا من بعد ما جاءتهم البینات بغیا بینهم. اختلاف بر اساس منیته، اختلاف بر اساس اون چیزیه که آدم غیر خدا خودش رو و یا پولش رو، مقامش رو، جایگاهش رو طلب میکنه. این بغیه که اختلاف ایجاد میکنه. راه مستقیم فهد الله الذین آمنوا لما اختلفوا فیه من الحق باذنه والله یهدی من یشاء الی صراط مستقیم. هر روز در نماز میخونیم صراط مستقیم، خدایا ما رو به راه راست هدایت کن. راه مستقیم و من یعتصم بالله فقد هدی الی صراط مستقیم. صراط مستقیم یعنی وحدت، یعنی اعتصام به حبل خدا،
یعنی ما مسلمونا در تمام دنیا، چه در کشور چه در کشورهای اسلامی، باید ید واحده بشیم، باید با هم باشیم. و اگر به این باور برسیم که مسلمونا ید واحدن، مسلمونا با همن، هیچ وقت نمیتونه اسرائیل با 4-5 میلیون نفر آدمی که داره با اون تجهیزاتش مسلمان‌ها رو بندازه به جون هم دیگه، دعوا را بندازه. تمام تلاش اینا اینه که مسلمان‌ها با هم اختلاف کنن. دیگر مؤسسه شایسته تقدیر از کشور هندوستان، مؤسسه امام خمینی رحمت الله علیه در کارگیل، جناب آقای علی اصغر کربلایی به عنوان نماینده مؤسسه جایزه دریافت خواهند کرد. مؤسسه انتشاراتی کوثر در کشور ترکیه نیز شایسته